دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. بلقیس خانومم لباسمو آماده کرده بود و دست بیبی سپرده بود. آخه بیبی دلش میخواست لباسمو خودش تنم کنه. دیگه تمام آدمای عمارت با حضورم کنار اومده بودن. جز عمه گلبستی که انگار به خونم تشنه بود. البته یه نفر دیگه هم بود که تا حد ممکن ازم فاصله میگرفت و من هر چقدر سعی میکردم باهاش صمیمی رفتار کنم اون انگار سرتر میشد. و اون نفر کسی نبود جز گلنسا زن جمال. از حرفای مهجبین فهمیدم گلنسا دخترموشونه و از بچگی نشون کرده هم بودن. اون روز بیبی نصرت زینب و فرستاد سراغم تا برم لباسمو تن بزنم. در حالی که سر از پا نمیشناختم، وقتی پشت در اتاقش وایسادم تا اجازه بگیرم واسه داخل شدن، یهو صدای پچ‌پچی اومد که توجهمو جلب کرد. اما بیبی، رجب میگه خیلی شبیهشه. به خود راست میگم. صدای گلنسا بود که میشنیدم. صدای عصبی بیبی، اما در حالی که سعی میکرد خودشو کنترل کنه، یهو توی گوشم زنگ خورد. به اون رجب از خدا بی خبر بگو با این حرفاش هم سر خودشو به باد میده، هم زندگی تو رو. اگه یه بار دیگه همچین اراجیفی بشنوم، میدم ببندنش به دم اسب و دور دهتابش بدن. حساب تو هم میسپرم دست شوهرت. اما بیبی، اما نداره. یالا برو پی کارت ببینم. هول و دست باشه قبل از اینکه گلنسا بخواد بیاد بیرون و منو پشت در ببینه، ضربه‌ای به در زدم و وارد شدم. اما وقتی گلنسا رو با اون لب و لوچه آویزون دیدم که از بیبی رو برگردوند و از اتاق بیرون رفت، نگاهم خیرمون به جای خالیش. بیا دختر، بگیر تنت کن ببینم اندازش خوبه. با حوصله لباس عروسمو تنم کرد. اما نگاه کلافه بیبی خبر از ذهن مشغولش میداد. حس می‌کردم جسمش توی این اتاقه، اما فکرش نه. فکرش جای دیگه بود. جوری که کلافگیش باعث شد دلشوره بگیرم. وقتی لباسمو تنم کرد، رو کردم بهش و گفتم: چطور شدم خانم جون؟ نگاهی سرسری به هم انداخت. خوبه دیگه. قد و قوارش هم که اندازته. درش بیار تا کثیف نشده. انشاءالله فردا باید اون لباس قرمزی که بهت دادم و بپوشی. صبح هم آماده باش که همه با هم میریم همون. با ذوقی کور شده برگشتم توی اتاق مهجبین. دلم گواه بد میداد. حتم داشتم یه اتفاقی افتاده و من خبر ندارم. پرپر میزدم تا موقع چرت بعد از نهار برسه و احمد بیا دیدنم و بتونم باهاش حرف بزنم. اما از وقت بعدم اون روز احمد نیومد و من تو بی خبری موندم و عذاب کشیدم. زن داداش، بیا ببین بیبی چه بخشه ی حمومی واسط آماده کرده. داره کم کم بهت حسودیم میشه. گفته باشم. نگاهی به مهجبین که داشت بخشه ی حموممون رو زیر و رو میکرد انداختم. امروز جشن حنا بندونمون بود و من 3 روز بود که نتونسته بودم با احمد خلوت کنم و عین اسفند روی آتیش بیقراری میکردم و کافی بود یکی انگشتش به هم بخوره تا اشکام سرریز بشه. او زن داداش، بیا ببین بیبی چه بساطی رو انداخته واسه حموم رفتنمون. کنارش پشت پنجره جا خوش کردم و آدمایی که تو حیاط بدو بدو میکردن و از نظر گذروندم و گفتم: اینا واسه چیه؟ با ذوق در حالی که نگاهش به حیاط بود گفت: اینا مال جشن توی حموم دیگه. مگه تو شهر از این رسما ندارن؟ بغض کرده سری به چپ و راست تکون دادم و مهجبین دهن باز کرد تا به پرچونگیاش ادامه بده که صدای فریاد بیبی مانع شد. دخترا، چرا لفتش میدید؟ عجله کنی تا ظهر نشده باید برگردیم. مهجبین با عجله بخچه هامون رو زیر بغلش زد و دستمو کشید سمت حیاط. همراه زنای عمارت که همه بخچه زیر بغل داشتن و همینطور خدمتکارایی که روی سرشون سینی‌ها و طبق‌هایی پر از شیرینی و میوه و نوشیدنی داشتن، پشت سر بیبی راهی حمام شدیم. توی مسیر عمارت تا حموم، راه و بیراه زنای روستا ایستاده بودن و با ذوق نگامون می‌کردن و وقتی که رد می‌شدیم واسه کاروان عروس کل می‌کشیدن و دست می‌زدن. به محض ورودمون به حموم 2 زنی که معلوم بود از قبل خبر شدن و تو دستاشون داریه و دنبک بود شروع کردن به نواختن. با صدای ساز و آواز و کل و ده زدن جمعیت وارد گرمابه حموم شدیم. به کمک مهری و مهجبین رختامو در آوردم و دور خودم لنگ پیچیدم. تعدادی از زنای روستا هم وارد حموم شده بودن. نگاه‌های سنگین و پچ‌پچاشون نشون میداد فقط واسه خاطر فضولی کردن اومدن، نه جشن گرفتن. از اون طرف معلوم بود بیبی از این پچ‌پچا کلافه شده، ولی سعی داشت خودشو کنترل کنه و
رفتار بدی باهاشون نداشته باشه. اما آخر سر اونقدر کلافه شد که از دلاک حموم خواست بیرونشون کنه. بعد از بیرون رفتن زنای روستا، خانومی که اسمش محلقا بود روبروم نشست و در حالی که دست به پوست صورتم میکشید رو کرد به بیبی. بیبی خانم، ماشاءالله هزار ماشاءالله، صورتش مثل برگ گله. اما خب بالاخره عروسه و شگون داره. اگه اجازه بدید اول یه دستی به صورتش بکشم، بعد حمامش کنید. بیبی نصرت اما بی‌حوصله فقط سری تکون داد. منم تو دلم خدا رو شکر می‌کردم که با اینکه گلی چند باری اصرار کرده بود، اما نذاشته بودم به صورتم دست بزنه. وگرنه الان رسوای دو عالم می‌شدم. محلقا خانم بند و دور گردنش پیچید، اما قبل از اینکه کارشو شروع کنه دوباره رو کرد به بیبی. خب بیبی خانم، همونطور که میدونید رسم شیرینی ما رو مادر عروس بده. حالا که مادر عروس نیست تکلیف من چیه پس؟ با این حرف محلقا خجالت زده سرمو پایین انداختم. بیبی اما سریعا کیسه پولی عجیب جیرقش بیرون کشید و کف دست محلقا گذاشت. و اونجا شاید اولین بار بود توی زندگیم که جای خالی مادرمو اینقدر زیاد حس می‌کردم. ای کاش کنارم بود تا اینجوری جلوی این جماعت خار خفیف نمی‌شدم. وقتی محلقا بند روی صورتم تاب میداد، اونقدر درد توی دلم داشتم که نتونستم درد بند انداختن رو تحمل کنم و اشکام سرازیر شد. محلقا هم با ذوق گفت: میگن اگه عروس موقع بند انداختن اشکش در بیاد شگون داره. لبخندی زورکی روی لبم نشوندم. کارش که تموم شد شروع کرد کل کشیدن و دهنشو با شیرینی که زینب بهش تعارف میکرد شیرین کردن. بقیه زنای حاضر در حمامم به تبعیت از اون شروع کردن به کل کشیدن. اما من اون روز توی اون حموم میون اون همه آدم عجیب احساس غربت میکردم. درست این بچه‌ای که وسط بازار تهران واسه یه لحظه غفلت مادرش رو گم کرده و حالا غریب و بیکس با چشمای گرد شده دنبالش میگرده. تمام بدنم از فشار کیسه هایی که کشیده بودن میسوخت، اما سوزش قلبم بیشتر بود. مهری و محجبین لباسم و تنم کردن و موهامو دو طرف صورتم گیس کردن. محلقا قلم سرمدون رو توی چشمام کشید و کمی سرخا با انگشتش روی لبام کشید. تهموندش رو هم روی گونم مالید. چشمم یهو به دستای ظریف و سفیدم افتاد که انگشتر بیبی توش بود. اما نمیدونم چرا اون انگشتر انگار توی انگشتم به هم دهن کجی میکرد. وقتی خواستیم از همون بیرون بریم، بیبی تور قرمز رنگی رو روی سرم گذاشت و به کمک مهری سوار اسب سفیدی شدم که از عمارت پیم فرستاده بودن و همراه جمعیت راهی عمارتی شدم که صدای ساز و دهلش کل ده رو پر کرده بود. از زیر تور قرمزم به جمعیت پیش روم نگاه می‌کردم. آدمایی که با صدای ساز و دهل دستمالای توی دستشون رو توی هوا تاب می‌دادن و بی‌وقفه شادی می‌کردن. ندیدن و دلتنگی احمد اما باعث شده بود تو دلم جای شور و شوق وصال غم پرسه بزنه. البته تا حدودی هم غریبی و بیکسی میون اون همه آدم باعث حال بدم میشد. به کمک محجبین از اسب پیاده شدم و همونجور که دستم توی دستش بود راهی اتاقی شدیم که به دست دخترها با پارچه های مخمل سبز و قرمز تزیین شده بود. روی تشکچه قرمز بالای اتاق نشستم و بیبی با اخمایی در هم کنارم جا گرفت. میدونستم حرفای خاله زنکی توی حموم باعث و بانی این اخماست. این که نه مادری کنارم بود، نه خواهری، نه کس و کاری. اما به نظرم دلیل اخم و تخم بیبی فقط این نبود و یه جورایی یه حس غریبی به هم میگفت شاید بیبی از گذشتن با خبر شده. اما نه، این ممکن نبود. اگه میدونست که نمیذاش این وسط سر بگیره. هر چیزی بود من چیزی به روی خودم نیاوردم. یعنی چاره‌ای جز سکوت نداشتم. وقتی محجبین کنارم نشست و دستشو تو دستای سردم گذاشت، ته دلم کمی گرم شد. من هیچ وقت خواهر نداشتم و چقدر از خدا ممنون بودم که توی اون شرایط لااقل اونو سر راهم قرار داده بود. آروم جوری که صدام از میون صدای رقص و آواز و زنایی توی اتاق به گوش بیبی نرسه، دم گوشش لب زدم. نمیدونی احمد کجاست؟ دلم شور میزنه. لبخند پت و پهنی نشست رو لباش. زن داداش، به خدا که تو از دست رفتی. چی دلت شور میزنه؟ نگران نباش. بردنش حمام. حالا نوبت اونه که مثل تو با کیسه بیفتن به جونش و پوستشو قرمز کنه. با یادآوری کیسه کشیدنای توی حمام، پوستم که تازه آروم گرفته بود دوباره شروع کرد به سوزش و نگاهم به دستای قرقهنای محجبین افتاد که داشت با مهارت خاصی ورزش میداد و هر از گاهی با صدای بلند کل میکشید و پشمندش صدای کل اتاقو بر میداشت.
وقتی کارش تموم شد شروع کرد با گل و چند تا برگ حنا رو تزیین کردن. بعدم ظرف حنا رو گرفت دستش و شروع کرد به رقصیدن. حرکات با نمکش وقتی میخواست با چرب زبونی از بیبی شاباش بیشتری بگیره لبخند روی لبم آورده بود. البته بعدها فهمیدم اون پول شاباش نبوده و بهش میگفتن رو حنا. مهجبین کف جفت دستامو غرق حنا کرد و بعدش رفت سراغ پاهام. با دیدن خراشای روی ناخن پام یاد دیروز افتادم. دیروز وقتی از زبون مهجبین شنیدم که قراره به پاهام حنا ببندن قبل از رفتن به حموم، هول و دستپاچه توی اولین فرصت با یه حبقن به جون لاک ناخن قرمز رنگ روی پام افتادم. آخه تو این مدت با اون لباسی که تنم بود و جورابی که مدام پام بود نذاشته بودم کسی اون لاکا رو ببینه. ولی دیگه توی حمام و شب حنا بندون که نمیتونستم جوراب پام کنم. اولش نگران بودم مهجبین متوجه اون خراشا بشه. اما توی اون شلوغی و ذوق و شوق حنا بستن به پای عروس اصلا متوجه نشد. و کارش که تموم شد دست و پاهامو تو پارچه های مخمل قنداق پیش کرد و کمکم کرد روی پاهام بایستم. بیبی که معلوم بود سعی داره ناراحتیش زیادم تو ذوق نزنه دست برد دور گردنش و گردنبند طلای درشتی که به گردن خودش بسته بود و باز کرد و آورد دور گردنم بست و میونه دست زدنای جمعیت تور قرمز رو از روی صورتم برداشت. امیدوارم کارم درست بوده باشه و پشیمون نشم. درست صدای کل کشیدن و دست زدن زن و کل اتاقو برداشته بود. ولی حرف بیبی رو به وضوح شنیدم و عرق سرد نشست روی تنم. اگه تا اون لحظه ذره‌ای شک داشتم که حال بد بیبی به خاطر گذشته منه با اون حرفش مطمئن شدم. اما سعی کردم حواسمو بدم به مهجبینی که اومده بود و اصرار داشت که من پاشم باهاش برقصم. از من این کارو از اون اصرار. آخر سرم مجبور شدم از سر جام پاشم و همراهیش کنم. اما همین که پا شدم زیر لب خجالت زده گفتم آخه من بلد نیستم. ای بابا اینقدر ناز نکن عروس خانم. بیا وسط خودم یادت میدم چی کار کنی. اصلا کاری نداره که. شب عروسی که نمیشه برقصی. حداقل بذار امشب رو برقصی و خوش باشی. مهجبین بی خیال و سرخوش ازم میخواست همراهیش کنم و هر کاری که اون انجام میده رو منم تکرار کنم. غافل از این که زن داداشش استاد رقص بود. حالا من باید اون وسط چه گلی به سرم میگرفتم. چطور میرقصیدم که نفهمن من قبلا چی کاره بودم. اما بهترین کار همین بود که هر کاری مهجبین میکرد و تکرار کنم. واسه همین سعی کردم عین اون دستامو تو هوا تکون بدم و تا حد ممکن نشم اون دیارای توی کاباره. نشم مثل اون دختری که به قول پری با 4 تا غیر و غمزه 1000 تا کشته میداد. پاهامو خوش نگه داشته بودم تا مبادا رقصم قشنگ از آب در بیاد و دستامو خیلی ناموزون تو هوا تکون میدادم. اما تمام حواسم به یه نگاه تیزبین بیبی بود که از میون جمعیت حرکاتمو زیر نظر گرفته بود و کم کم لبخند کم رنگی داشت روی لباش نقش میبست. درست حد زده بودم. قطعا یه خبرایی شده بود و به گوش بیبی یه چیزایی رسیده بود. وگرنه چرا باید با دیدن اون رقص مسخرم ذوق میکرد و رو سرم نقل و سکه میریخت. حتم داشتم اون رقص افتضاحم تمام حرفایی که پشت سرم زده شده بود و شکایی که بهم داشت و شست و برد. اون شب حتی من یه نظر نتونستم احمدو ببینم. به گفته عمه خانومم شگون نداشته شب عروسی چشممون به هم بیفته. با همون دست و پای حنا پیچیده شده آخرین شب و کنار مهجبین سر کردم. ته دلم اما یه عالم حسای متفاوت با هم دست و پنجه نرم می‌کردن. از یه طرف خوشحال بودم که دارم زن مردی میشم که تو همین مدت دل و دینمو بهش باخته بودم و عاشقانه دوستش داشتم. از طرف دیگه اما ناراحت بودم. واسه بیکسیم. واسه عذاب وجدانی که گریبانمو بدجور گرفته بود. واسه ترس از آینده نامعلومم و اینکه تا کی میشد ماه پشت اب بمونه. اما قوی ترین احساسم همون عذاب وجدان بود. عذاب وجدانه با دروغ شروع کردن زندگیم. تو رخت خوابم نیمخیز شدم و با یه نفس عمیق عطر خوشش رو وارد ریه‌هام کردم. امروز روزی بود که تمام این مدت منتظرش بودم. صدای به هم خوردن ظرفای توی حیاط نشون میداد اهل عمارت سخت مشغول تدارکات صبحونه و ناهارن. اما من با اون دست و پای بسته حتی نمیتونستم رخت خوابم رو جمع کنم. پس کی قرار بود بیان بازش کنن؟ همین که این فکر از سرم گذشت یهو ضربه‌ای به در خورد و مهری و مهجبین چفت هم توی چارچوب در ظاهر شدن. به به سنداداش، صبحت بخیر. پاشو که حتما تا الان دستات شده رنگ لبو. نگاهی با آفتاب لگن توی دستش انداختم و لبخند رو لبم نقش بست.
مهری سینی بزرگ صبونه‌ای توی دستشو کنار گذاشت و کمک محجبین پارچه‌ها رو از دست و پام باز کردن. به محض باز شدن، مهری با ذوق نگاهی به قرمزی کف دستم و روی ناخنم انداخت. وای خدا، دست راست زیر سر من و محجبین آبجی. محجبین با یه حالت با نمکی نگاش کرد. چرا منو قاطی میکنی؟ تو دلت شوهر میخواد، به من چه؟ مگه مغز خر خوردم شوهر کنم؟ با خنده به کلکل کردنشون نگاه میکردم. به دستور بیبی هر ستامون تو اتاق صبونه خوردیم. چون رست نبود تا وقت نهار کسی چشمش به عروس بیفته. دمدمای ظهر بود که بیبی اومد تو اتاق محجبین و کمک کرد لباسم و تنم کنم. دیگه نگاهش اما مثل دیروز عصبی و دلگیر نبود و همین باعث میشد اضطرابم کمتر بشه. وقتی لباس محلی سفید رنگم و تنم کرد، بوسه‌ای روی پیشونیم نشون. احمد چشم و چراغ این دهه. میبینی که با اینکه جمال برادر بزرگتره و اون باید خان بشه، اما قرار احمد خانه ده بشه. اینو میگم تا بدونی چقدر نور چشمیه. پس قول بده خوشبختش کنی و نذاری غم تو دلش بشینه. احمد که حالش خوش باشه، حاله آبادی خوبه. پس بشو دلیل حال خوششو، بشو تاج سر ما. بغض راه گلومو بست. کاش مادر منم بود تا امشب این حرفا رو به احمد بزنه. کاش یه نفر رو داشتم که اینطوری واسم بغض کنه و نگران بشه. بغضمو فرو خوردم و گفتم به روی چشمم. بیبی آروم چشماشو روی هم فشرد و از اتاق بیرون رفت. آخ که دیدن یار بعد از 2 روز چقدر لذت بخش بود. نگاهم روی صورت معصوم و محجوبش قفل شده بود. با اینکه تو روی سرم بود و فاصلمون زیاد، اما همینم واسه دل عاشق من غنیمت بود. کف دستاش عین من سرخ بود و با سرخوشی پا به پای بقیه دستمالشو توی هوا تکون میداد. هی زن داداش، سرتو بنداز پایین. خوردی داداشمو؟ با اینکه محجبین شوخی کرده بود، ولی من با خجالت سرمو زیر انداختم. بعد از ظهر بود و من همچنان توی ایوون روی دوشکچه مخصوص عروس دومات نشسته بودم و به رقص و آواز و خوشحالی و پایکوبی مهمونا نگاه می‌کردم. تیمور خان با فاصله از من روی تخت بزرگ نشسته بود و با غرور به جمعیت نگاه می‌کرد. دمدمای غروب به دستور خان ساز و دهلچی ریتم نواختنشونو به مناسبت مراسم بعدی شادتر کردن. صدای کل کشیدن و دست زدن جمعیت باعث شده بود قلبم به هیجان بیفته و تندتر از حد معمول بزنه. طوری که حس می‌کردم هر آن ممکنه از سینم بپره بیرون. بیبی اومد سمتم. دستمو گرفت و آروم و با حوصله منو برد وسط حیاط عمارت. احمدم در حالی که شونه به شونه خان ایستاده بود و افسار اسب سفیدی توی دستاش بود، نزدیکمون اومد. به کمک محجبین سوار اسب شدم. من از هیچ کدوم از این رسم و رسوماتشون خبر نداشتم. واسه همینم مطیع و آروم هر کاری میگفتن انجام میدادم. احمد افسار اسب رو توی دستاش گرفت و شروع کرد دور آتیشی که وسط حیاط روشن کرده بودن چرخیدن. زن و مرد و پیر و جوون دور تا دورمون جمع شده بودن و با ذوق به صحنه روبروشون نگاه میکردن. من تا اون لحظه به جز روزی که به حمام رفته بودم سوار اسب نشده بودم و دقیقاً عین اون روز از ترس باهامو به بدن اسب فشار میدادم. درست افسارش دست کسی بود که از چشمام بیشتر بهش اعتماد داشتم، ولی بازم ترس بهم غلبه میکرد. وقتی 7 دوره کامل منو دور آتیش چرخوند، به کمک بیبی و محجبین از اسب پایین اومدم. نمیدونستم رسم بعدی چیه، ولی 4 پایه کوچیک چوبی که روش متکای قرمز گذاشته بودن توجهمو به خودش جلب کرد. به دستور بیبی همونجا وسط حیاط روی 4 پایه نشستم. اثری از احمدمو نبود. نمیدونم کجا یهو غیبش زد. بیبی وقتی تور روی سرمو مرتب کرد، از هم فاصله گرفت و کنار خان ایستاد. چند دقیقه همه سکوت کردن و من نمیدونم چرا از این سکوت دلم یهو عین سیر و سرکه شروع کرد به جوشیدن. دستامو توی هم مشت کردم تا کمتر احساس تنهایی کنم و با نفس‌های عمیق پشت سر هم سعی می‌کردم مانع ریختن اشکام بشم. نمیدونم این بغض لعنتی دوباره کی و از کجا سر و کلش پیدا شده بود که یهو با صدای ساز و دهل که از نو نواخته میشد سر جام تکونی خوردم و دستم روی قلبم گذاشتم و نگاهم افتاد به جمعیتی که با دست بالای سرم اشاره می‌کردن و با ذوق کل می‌کشیدن. رد نگاهشونو گرفتم و جوری که تور از روی صورتم کنار نره سرمو بالا گرفتم که یهو با دیدن احمد لبه پشت بوم ترس به جونم افتاد. این دیگه چه کاری بود؟ وقتی دست مشت شدش رو سمتم پرت کرد با ترس پلکامو رو هم فشار دادم، اما با حس یه سری چیزای ریز روی دامنم مجبور شدم چشمامو باز کنم. با تعجب به گندم و عدسای روی پام نگاه می‌کردم. نه ترسنده داشت،
این رسمه، واسه برکت زندگیتونه. صدای محجبین بود که مثل همیشه به دادم رسیده بود. وقتی کار احمد تموم شد، بیبی یه عالم سکه و نقل روی سرم ریخت. با نگاه کردم به بچه‌هایی که تو سر و کله هم می‌زدن تا بتونن نقل و سکه بیشتری از کف حیاط جمع کنن، ناخودآگاه لبخند رو لبم نشست. چه رسم و رسومات قشنگی داشتن. پاشو عروس، پاشو که الان است که ملا برسه. دیگه وقتش عقدتون بسته بشه. بیبی دستای سردمو توی دستش گرفته بود و منو به سمت مهمون خونه می‌برد. با دیدن سفره عقدی که کف اتاق پهن شده بود، قطره اشکی از گوشه چشمم سر خورد. مهر خودشو رسون کنار دستم. آبجی، اینو من و محجبین واسه‌تون چیدیم. امیدوارم دوستش داشته باشی. نگاه قدرشناسانه‌ای بهش انداختم و بالای سفره روبروی آینه نقره عتیقه‌ای نشستم و از پس تور روی صورتم تصویر دختر توی آینه رو نگاه کردم. یعنی من لیاقت اینا رو داشتم. من مستحق خوشبختی بودم. صدای بیبی که داشت دخترای مجرد و زنای دو بخته و بیوه رو از اتاق بیرون می‌کرد، از فکر و خیال درم آورد. دختر، دستاتو تو هم گره نکن. موقع عقد شگون نداره. ترسیده به پیرزنی که خطا به همین حرفو زده بود نگاه کردم و مشتای گره شدم و از هم باز کردم. بیبی وقتی خیالش از همه چیز راحت شد، با سر اشاره‌ای به در کرد. حتی شنیدن صدای یا الله گفتنشم دلمو میلرزون. اون لحظه بهترین و قشنگترین لحظه زندگیم بود. شونه به شونه احمد سر عقد نشسته بودم و چشم از آینه‌ای که عکس جفتمون توش افتاده بود بر نمی‌داشتم. اما احمد این همیشه سر به زیر و متین و محجوب چش دوخته بود به دستاش. نگاه هم به دستاش که توی هم قفل شده بود میخ شد. کاش اون پیرزن به احمدم میگفت دستاشو از هم باز کنه. ولی انگار دیگه همه حواسشون به یه حرفایی بود که مولا داشت تون تون پشت سر هم ردیف میکرد. دوشیزه خانم دیارا مقیمی، فرزند مرحوم محمد مقیمی. آیا وکیلم در عوض مهر معلوم شما را به عقد دائم آقای احمد بختیاری فرزند تیمورخان بختیاری در بیاورم؟ با شنیدن اسم آقام از دهن مولا جای خالیشو بیشتر از همیشه حس کردم. شاید اگر آقام زنده بود من الان اینجا نبودم و سرنوشتم جور دیگه‌ای رقم میخورد. دستی به صورت خیس از اشکم کشیدم و همون جور که نگاهم میخ دستای مشت شده احمد بود با صدای گرفته و بغض‌دار گفتم: با اجازه خان بابا و بیبی. بله. مشتای احمد به محض شنیدن صدام از هم وا شد و وقتی از تو آینه نگاش کردم لبخند روی لباش عمیق‌تر از حد معمول بود. وقتی کل کشیدن مهمونا قطع شد از پچ‌پچای دور و برم فهمیدم اونقدر درگیر مشتای گره شده احمد بودم که بدون اینکه متوجه بشم با اولین سوال مولا بله رو دادم و حسابی خودم رو نقل محفل کردم. اما توی اون لحظه دیگه هیچی واسه من مهم نبود. همین که همه چیز به خوبی و خوشی برگزار شده بود و من رسما و شرعاً شده بودم زن احمد، واسم بس بود. با رفتن داماد توی قسمت مردونه بیبی نزدیکم اومد و تور روی سرم و کنار زد و همون جور که 4 تا علنگوی پهن زرد توی دستام میکرد دم گوشم لب زد: دخترم چه عجله‌ای بود؟ حداقل یکم ناز میکردی. چرا بار اول؟ شرمسار سرمو زیر انداختم و حتی یادم رفت واسه خاطر علنگوها ازش تشکر کنم. حالا نوبت عمه خانوم بود تا با نیش و کنایه‌هاش کارمو تو سرم بزنه. همون جور که 2 تا علنگو عین علنگوهای بیبی تو دستم کرد با صدای بلندی گفت: والا دخترم دخترای قدیم کمی حجب و حیا داشتن، به زور باید ازشون بله میگرفتیم. از خجالت کم مونده بود آب بشم برم تو زمین. محجبین کنارم جا خوش کرد و با خنده گفت: به حرفای این جماعت خاله خانباجی گوش نکن. اتفاقاً بهترین کارو کردی. من که میدونم تو واسه خاطر این که ما زودتر برگردیم تو اتاق زود بله رو دادی. خدا واسط خوش بخواد. والا به خدا نمیدونم این چه رسم و رسومیه که دختر مجرد از اتاق عقد بیرون میکنه. بعدم با ذوق نگام کرد و همینطور که چشمک حوالم میکرد یه ماش روی لپم کاشت. با لبخند بهش نگاه کردم که یهو شروع کرد با انگشت زیر چشمامو پاک کردن. ای بابا اونقدر اشک ریختی هرچی سرمه تو چشمات کشیدن پخش شده. وایسا تمیزش کنم. دوید رفت بیرون و سری با یه پارچه مرطوب سفید برگشت و زیر چشمامو واسم تمیز کرد. تا آخر شب دیگه احمدو ندیدم و فقط همونجور روی تشکچه مخصوص عروس نشسته بودم و به رقص و شادی مهمونا نگاه میکردم. اما چیزی که توی اون مجلس خیلی واسم عجیب بود، حتی عجیبتر از رفتار عمه گلبست، نگاه‌های پر از خشم و نفرت گلنسا بود که دست از سرم بر نمی داشت. زنی که توی نگاه اول فکر میکردم مظلومترین زن دنیاست، حالا یه جوری به هم نگاه میکرد
که انگار دشمن خونیشم. آخر شب وقتی خان روی ایوون جلوی چشم همه دستمو تو دستای احمد گذاشت و واسمون آرزوی خوشبختی کرد، اشک دوباره راهی گونه‌هام شد. اما وقتی گلنسا با صدای بلند میون جمعیت فریاد زد: پس برکتی عروس که باید از خونه آقاش بیاره و ببندم به کمرش چی میشه؟ دنیا رو سرم خراب شد و مطمئن شدم که این زن تا سرحد جنون از من نفرت داره. بیبی نصرت دستمال قرمزی که توش لقمه نون و پنیر پیچیده بود و سمت علی گرفت و خطاب به گلنسا گفت: عروس، بترس از آه بچه یتیم که اگه دامن تو بگیره خدا به دادت برسه. علی برادر کوچیکتر احمد جای برادرم برکتی بست به کمرم. منم با دلی شکسته ازش تشکر کردم. بیبی راست میگفت. من یتیم بودم و دل شکسته و با همون دل شکستم دست تو دست احمد راهی اتاقمون شدم. در اتاقمون به دست پیرزن ریزه میزه‌ای باز شد. صورتش اونقدر مهربون و شیرین بود که دلم نمیخواست چشم ازش بردارم. مبارکت باشه پسرم. بیا ننه. بیا که اجلتو چیدیم. حاضر و آماده برای تو و نوعروست. احمد بوسه‌ای روی دستای چروکش نشون. دست درد نکنه ننه. امشب سنگ تموم گذاشتی. خیلی زحمت کشیدی. پیرزن خوشحال نم اشکاشو با سرانگشتش گرفت و سمت من اومد و منو توی آغوش کشید. اونقدر ریزه میزه بود که قدش به زور تا سرشونم میرسید. واسه بوسیدن گونش خم شدم که دم گوشم آروم جوری که احمد متوجه نشه لب زد: تازه عروس تا 40 روز داشگیراست. رفتی تو هجله، از خدا غافل نشو دخترم. وقتی اسم خدا رو آورد اشک توی چشمام جمع شد. من تموم این خوشبختی رو از لطف خدا داشتم. وگرنه چطور از اون کاباره و اون شغل ناز پام به این عمارت باز شده بود و عروس خانزاده شده بودم. بعد از رفتنش پا توی هجله‌ای گذاشتم که قرار بود یه زندگی جدید و کنار احمد تو شروع کنم. طبق گفته محجبین بیبی بزرگترین و نورگیرترین اتاق عمارت رو واسمون انتخاب کرده بود. یکی از دیوارای اتاق و پنجره‌های 4 خونه با شیشه‌های رنگی پوشونده بود. روی هر تاقچه پشت هر پنجره یه گلدون گل شبو گذاشته بودن که عطرش کل اتاقمون رو پر کرده بود. اتاق با اون فرش دستبافت سرخ و اون پشتیایی که دور تا دور شیده بودن و اون پرده مخمل زرشکی و حریر سفید زیرش و اون گلدون و گلاب‌پاشای شاه عباسی که توی پنجره‌هاش گذاشته بودن بی نهایت زیبا و رویایی شده بود. نگاهم به رخت خواب 2 نفره‌ای افتاد که با سلیقه لحاف مخمل مروارید دوزی شده‌ای روش کشیده شده بود. با دیدن گلای رز سرخ پرپر شده روی لحاف و 2 تا چراغ لاله که 2 طرف رخت خواب گذاشته شده بود و نور کمسوشون اتاق و از تاریکی محض درآورده بود، گونه‌هام از خجالت گر گرفت. حتم داشتم تموم اینا سلیقه محجبینه. چون تو این مدت حسابی خوش سلیقگیشو به هم نشون داده بود. با خجالت همونجور وسط اتاق وایساده بودم و سرمو زیر انداخته بودم که احمد بی صدا لباس محلی و کلاهشو در آورد و روی تاقچه گذاشت و سمتم اومد. دست سردم و تو دستای گرم و مردونش گرفت و بوسه این نرم نشوند روش. دیارا، تو با این دل بی صاحب من چی کار کردی که اینطور عاشقت شدم؟ چی تو اون چشمات داری که وقتی نگاهشون میکنم دل و دینمو بهت میبازم؟ اینو گفت و بوسه نرمی روی لبام نشون. قند تو دلم آب شد از این حرفا و کاراش، اما با خجالت بیشتری سرمو زیر انداختم که یهو گفت: حاضری با هم سجده شکر به جا بیاریم؟ ما تو مبهوت نگاش کردم. احمد خیلی بیشتر از چیزی بود که من لیاقتشو داشتم. بغض کرده لب زدم: آره حاضرم. با ذوق دستمو گرفت و کشون سمت در که پرسیدم: کجا با این سر و بس؟ همین الان ما رو راهی هجله کردن. نگران نباش، اینا همه رفتن بگیرم بخوابن. بهت قول میدم امارت خلوته. سپرده بودم امشب کسی سر و صدا نکنه و همه چیزو دست نخورده نگه دارن تا فردا. گفتم خستم، میخوام استراحت کنم. از این حرفش فهمیدم که امشب قرار نیست دستمالی به کسی بدیم و احتمالاً فردا صبح باید این کارو بکنیم. واسه همین پشت سرش راهی شدم. راست میگفت. حیات عمارت یه جوری خلوت بود که انگار نه انگار تا همین چند دقیقه پیش کیپ تا کیپش آدم وایساده بود. با ذوق و شوق به هم میگفت بریم وضو بگیریم واسه 2 رکعت نماز و سجده شکری که قراره به جا بیاریم. آخرای شهریور سال 1341 بودیم. با آفتاب نور ما توی آب حوض وسط حیاط صورت احمد رو روشن‌تر از حد معمول کرده بود. وقتی مشتشو پر از آب کرد و پاشید به صورتش، قطره‌های آبی که از موهای مشکی براقش روی صورتش میریخت نمیذاشت چشم ازش بردارم.
نمیدونم آخرین باری که وضو گرفته بودم و نماز خونده بودم کی بود. ولی خوب یادم آقام نمازخونه سفت و سختی بود. به سختی آستینای لباسمو بالا زدم و منم وضو گرفتم. توی اون لحظات حتی به نظرم نحوه وضو گرفتن احمدم با همه آدمای عالم فرق داشت. کارمون که تموم شد دستمو محکم تو دستش گرفت و با قدمای آهسته برگشتیم تو اتاق که یهو دیدم احمد رفت سمت گنجه و از توی اون چادر نماز سفید گلداری رو در آورد و گرفت سمتم. این هدیه ننه آفتابه واسه تو. با تعجب پرسیدم ننه آفتاب؟ آره دیگه، همون پیرزنی که تمام این زحمت رو کشیده. سرجهازی بیبی نصرت بوده. تو همین عمارت زندگی میکنه و همه امورات عمارت از زیر دست اون رد میشه. یه جورایی سرخدم است. واسه خودش کسیه تو این عمارت. لبخندی زدم و چادر رو ازش گرفتم و سرم انداختم. وقتی شونه به شونه احمد سر سجاده نشسته بودم، از خدا خواستم این آرامش و خوشبختی رو تا ابد واسم حفظ کنه. ازش خواستم خودش مواظب آبروی من و ناموس احمدم باشه. اما غافل از این که من اون شب تموم خواستم از خدا فقط این بود که منو لایق این زندگی بدونه. همین و بس. بعد از اتمام اون 2 رکعت نماز شکر با چشمای خیس سر از سجاده برداشتم و نگاهم به نگاه نمدارش گره خورد که برگشته بود و با عشق نگام میکرد. دیارا، بهت قول میدم دیگه هیچ وقت نذارم این چشما تر بشه، جز واسه شادی و خوشحالی، جز از سر شوق. میدونستم رو قولش میمونه. مرتر از این حرفا بود که زیر قولش بزنه و من بیشتر از چشمام بهش اعتماد داشتم. لبخندم و با لبخند مهربونی جواب داد و منو تو آغوشش کشید. من مطمئنم تو درست‌ترین انتخاب زندگی منی. همون نیمه گم شده‌ای که تو این چند سال در به در پیش بودم. مطمئنم تو هدیه خداوندی به من دیارا. چقدر اون لحظات واسم شیرین و لذت بخش بود. غرق شدن در آغوش مردی که شده بود ناجی زندگیم و ضامن خوشبختیم. نزدیکای اذان صبح بود که متوجه خروج احمد از اتاق شدم و بعد از لحظاتی برگشتنش و فهمیدم که سند پاکی منو برده و تحویل ننه آفتاب داده. نمیدونم چقدر بود خوابمون برده بود، اما نور کمجونی که از پس پنجره روی صورتم افتاده بود مجبورم کرد از خواب دل بکنم. نگاهی به احمد که کنارم خوابیده بود انداختم و خیالم راحت شد که همه اینا خواب و رویا نبوده. اما با یادآوری اتفاقات دیشب یهو حس کردم گونه‌هام گل انداخت. لحافو تا زیر چونش بالا کشیدم و بوسه‌ای روی پیشونیش کاشتم و از رخت خواب بیرون اومدم. اونقدر اما تنم خسته و کوفته بود که دلم می‌خواست تنی به آب بزنم. لباس محلی سبز رنگ پولک دوزی شده‌ای که بیبی واسم تو گنج گذاشته بود و تنگ کردم و شالمو به سختی دور سرم پیچوندم. صدای پچ‌پچ‌وار بیبی نصرت و دیگ و قابلمه‌هایی که به هم می‌خورد از حیاط عمارت به گوش می‌خورد. آفتاب، بهشون بگو چه خبر سر صبحی؟ بگو کمتر سر و صدا کنن. بچه‌ها خوابن. مگه احمد اینقدر دیشب بهشون سفارش نکرده بود؟ حرفش تموم نشده یهو چشمش به من که روی ایوون ایستاده بودم افتاد و با لبخند به سمتم اومد. به به عروس خانم، چرا اینقدر زود پا شدی دختر؟ بیا بشین اینجا تا بگم واسط ناشتایی بیارن. با خجالت سرمو زیر انداختم و لب زدم ببخشید بیبی، اما اگه اجازه بدید اول برم همون. بیبی یهو محکم پشت دستش کوبید. خدا مرگم بده، مگه میشه؟ دختر تو تا یه هفته نباید بری همون. بیا بشین اینجا، رنگ به رود نمونده. معلومه مادرت هیچی یادت نداده. شرم زده روی تخت فرش شده یه گوشه ایوون که بیبی اشاره کرده بود نشستم و به رفت و آمد خدمه نگاه کردم که یهو ننه آفتاب با یه سینی بزرگ اومد و کنارم نشست. بیا عروس، بیا بخور یکم جون بگیری. زن باید یه پرده گوشت به تنش باشه. چیه اینجوری پوست و استخون؟ همون جور که حرف میزد یه قاشق زد توی کاسه کاچی و گرفت جلوی دهنم. خجالت زده دهنمو باز کردم. طعم شیرین کاچی که اون روز خوردم تا الان زیر دندونم مونده. ننه وقتی از تموم شدن کاچی خیالش راحت شد سرشو نزدیک گوشم آورد. ببین عروس، حواستو خوب جمع کن. توی این 40 روز نباید سردی بخوری. تیمور خان ازت نوه پسر میخواد. اگه خدای نکرده تو هم دختر بیاری به حال روز گلنسا خاتون دوچار میشی. ترسیده آب دهنمو قورت دادم. مگه گلنسا خاتون چشه؟ اگه به خاطر بیبی نصرت نبود جمال خان تا الان سرش هوا آورده بود. درسته که احمد خان زمین تا آسمون با اون فرق داره، ولی خب به خاطر همین فرقاش هم هست که قراره بشه جانشین خانم روش حساب دیگه‌ای باز کرده. پس حواست به خودت باشه.
با ترس به گلنسا چشم دوختم که پا به پای بقیه داشت کار میکرد. حالا میفهمیدم نفرتش از من به خاطر چیه. حقم داشت بیچاره. اونقدر فکرم درگیر زندگی گلنسا بود که نفهمیدم ننه کی رفت و با یه آفتاب لگن برگشت کنارم. بیا عروس، بگیر اینا رو ببر تو اتاق واسه شوهرت. این سینی ناشتایی هم میگم دوباره کاسه کاچیشو پر کنن و بیارن که تو اتاقتون ناشتاییتون رو با هم بخورید. دیگه هم از اتاق بیرون نیا تا واسه نهار صداتون کنم. ننه مثل یه مادر بود واسم. به حرفش گوش دادم و راهی اتاقمون شدم. با صدای در احمد چشماشو باز کرد و وقتی منو با اون بساط دمع در دید سری دوید اومد کمکم. به به، عروس دلربای سحرخیزم. خب منم بیدار میکردی. آفتاب لگنو از دستم گرفت و روی تاقچه گذاشت که آروم لب زدم. آخه اونقدر قشنگ خوابیده بودی و خسته بودی که دلم نیومد بیدارت کنم. لبخند مهربونی زد و با همون آفتاب لگن دست و صورتشو شست. لحظاتی بعد زینب سینی صبونه به دست باشه در اتاقمون بود. احمد سینیو ازش گرفت و آورد داخل و هر دو کنارش نشستیم. با دستای خودش واسم لقمه میگرفت و تو دهنم میذاشت. هر از گاهی هم من لقمه‌ای تو دهنش میذاشتم. اونم اونقدر ازم تعریف و تمجید میکرد که حس میکردم بهترین زن دنیا. تا ظهر دوتایی توی اتاق نشسته بودیم و با هم حرف میزدیم. احمد از آرزوهاش و آینده زندگیمون میگفت و من همون جوری که سرم روی پاش گذاشته بودم تمام فکرم پیش حرفای ننه بود. جوری که ناخواسته میونه حرفش پریدم. احمد، من اگه بچه یه پسر نیارم سرم هوا میاری؟ متعجب نگام کرد ولی به ثانیه نکشید که با صدای بلند زد زیر خنده. ننه آفتاب باهات حرف زده؟ دلخور سرمو از روی پاهاش بلند کردم و سر زدم تو چشماش. تو اول جواب منو بده. هوا میاری سرم؟ در حالی که سعی میکرد جلوی خنده‌شو بگیره تا بیشتر ناراحت نشم گفت دیارا جان، من عاشق دختر بچه هم. اصلا فکرشو بکن، یه دختر درست شبیه تو با همین موهای سیاه موجدار و چشمای درشت. به والله که یکیش کمه، 10 تا هم ازش کمه. پس پاک کن این حرفا رو از سرت. اما آخه تو خانه روستایی. اگه بچت پسر نشه کی جانشینت میشه؟ مهربون سرم رو روی سینش گذاشت. صدای ضربان قلبش آرامشی به جونم تزریق میکرد، مثال نزدنی. همونطور که موهامو نوازش میکرد گفت هرچی خدا بخواد همون میشه. تو بی خودتو نگران نکن عزیزم. بعدش هم کوتا جانشینی. من هنوز خودمم خان نشدم. بذار بشم بعد یه فکری به حالش میکنی. تنها چیزی که ازت میخوام اینه که هیچ توجهی به این حرفای صدمنیغاز نکنی. طرف حساب تو منم، نه خاله خانباجیایی بیرون از این اتاق. درسته اون روز احمد خیلی سعی کرده بود با حرفاش دلم آروم کنه، اما من تا مدت‌ها ذهنم درگیر این بود که اگه بچم پسر نشه چه بلایی سرم میاد. آخه احمد قرار بود خانه روستا بشه و قطعا نمیذاشتم بیوارث بمونه. اون روز همه نهار توی مهمون خونه جمع بودیم و احمد زیر نگاه‌های چپ چپ عمه خانم و گلنسا کنارم جا خوش کرد، جوری که زانو به زانوی من نشسته بود. اما انگار توی اون عمارت رسم نبود مردا توی جمع خیلی به زناشون بها بدن. اینو من وقتی فهمیدم که احمد لقمه کباب جلوی دهنم گرفت و صدای اعتراض عمه بلند شد. مگه تخم دو زرده برات کرده که این کارا رو میکنی؟ والا مردای قدیم. همون لحظه بیبی با چشم و ابرو به احمد فهموند که جوابشو نده و منم به خاطر آرامشمون ازش خواستم تو جمع کمتر بهم توجه کنه. اونطور که فهمیده بودم احمد با تمام مردای اون عمارت فرق داشت. شهر رفته و درس خونده بود و دید و نگاهش به زندگی زمین تا آسمون با بقیه مردا فرق داشت. از فردای اون روز زندگی تو عمارت به حالت عادی برگشت و مردا صبح کله سحر میرفتن سر زمین و تا ظهر خبری ازشون نبود و ما زنا توی عمارت میموندیم. روزای اول کنار دخترا میشستم و به دستاشون نگاه میکردم تا قالی بافتن رو یاد بگیرم. اما کم کم بیبی ازم خواست رابطه‌مو با دخترا کمتر کنم، چون من زن شوهردار بودم و میترسید یه وقت خدای نکرده چشم و گوششون باز بشه. بنابراین تنها کسی که میتونستم باهاش وقت بگذرونم ننه آفتاب بود که هر روز بیشتر از روز قبل بهش وابسته میشدم. واسم تعریف میکرد که وقتی جوان بوده شوهرشو از دست داده و با دختر و پسر و عروسش توی همین عمارت زندگی میکنه. پا به پای ننه توی مطبخ کار میکردم و کمکش بودم. گرچه بیبی نصرت اصلا از این کارم راضی نبود، ولی خودم نمیتونستم بیکار بمونم. حوصله‌ام سر میرفت. اینطوری هم سرم گرم بود
هم از بی هم صحبتی دق نمی کردم. 3 هفته از عروسیمون می گذشت و بیبی نصرت می گفت دیگه کم کم باید خودمونو واسه خونه تکونی پاییز آماده کنیم. اون روز از صبح ننه کپکش خروس می خون. آخه بهش گفته بودم که ماهانم چند روزی عقب افتاده و فقط خدا میدونه اون لحظه چقدر خوشحال شد و اشک ریخت و ازم خواست هیچی نگم تا خودش بره پی ماما و بتونه با این خبر خوش از خان و بیبی مشتلق بگیره. وقتی ننه همراه یه زن میان سال برگشت امارت، آفتاب کامل در نیومده بود و هنوز همه خواب بودن. منم توی اتاق ننه آفتاب منتظر نشسته بودم. ماما که معلوم بود ننه به زور از خواب بیدارش کرده، دستی به صورتش کشید و چند تا سوال ازم پرسید و اشاره کرد که کف زمین دراز بکشم. خجالت زده جلوی چشمای مشتاق ننه دراز کشیدم. دلم اما عین سیر و سرکه می جوشید. ماما بعد از چند دقیقه دستشو دراز کرد سمت ننه آفتاب. شیرنی منو بده که عروس امارت آبستنه. چشم تیمورخان و خانزادمون روشن. اشک شوقی که از گوشه چشمم چکید و با دستام پاک کردم و از جام بلند شدم. ننه آفتاب با ذوق توی آغوشم کشید و صورتمو غرق بوسه کرد. خدایا شکرت. شکر که زنده موندم و این روزم دیدم. من برم بقیه رو خبر کنم ننه. که اگه خان بفهمه نه تنها کل دهات که هرچی ده آبادی اطرافمون هستم شیرینی میده. پشت سرش از اتاق بیرون رفتم. آخه دوست داشتم خودم به احمد بگم. ننه رفت سراغ اتاق تیمورخان و بیبی. منم برگشتم سمت اتاق خودمون. احمد اما هنوز خواب بود. بالای سرش ایستادم و به صورت مهربونش نگاه کردم. چقدر میتونست بابای خوبی باشه. چقدر اصلا بابا شدم بهش میومد. دیگه نتونستم طاقت بیارم. رفتم بالا سرش نشستم و همونطور که گونه‌شو میبوسیدم و با موهاش بازی میکردم گفتم احمد جان بیدار شو دیگه. صبح شده. آروم لایه پلکاشو باز کرد. به به چه صبح خوبی. چشمامو باز کردم و حوری بهشتی رو بالای سرم دیدم. صبحت بخیر خانوم. مهربون نگاش کردم. چقدر دلم یه پسر میخواست درست شبیه خودش. تو همین فکر و خیالا بودم که صدای همهمه از توی اتاق خان بلند شد. احمد اینه برق گرفته و از جا پرید. یا خدا چه خبره؟ نکنه بلای سر آقام اومده. سعی کردم جلوی خندمو بگیرم. اما تا دهن باز کردم حرف بزنم در اتاق 4 تاق باز شد. احمد با دهن باز به بیبی که بدون هیچ در زدنی وارد شده بود نگاه میکرد. از حرکاتشون خندم گرفته بود و احمد بیچاره از همه جا بی خبر هاج و واج نگاشون میکرد. بیبی اما همون جور که کل میکشید اومد طرفم و بغلم کرد. مبارکه عزیزم. انشاءالله قدمش خیر باشه. چشمای غرقش که تیمورخان اون روز هیچ وقت از یادم نمیره. با اون همه دبدبه و کبکبه و ابهت و صلابت چشماش غرق اشک بود و با همون حال احمدو تو آغوش کشید. به جرئت میتونم بگم اون صحنه قشنگترین صحنه زندگیم بود. انگار که خدا تمام درای رحمتشو برون باز کرده بود و من خوشبخت‌ترین زن عالم بودم. ای کاش میتونستم اون قاب قشنگ از زندگی ما همیشه داشته باشم. اما حیفا و دریغا. تیمورخان رو کرد به ننه آفتابی که تو آستانه در ایستاده بود و نم چشماشو با گوشه چارقدش میگرفت و گفت آفتاب برو همه رو خبر کن که میخوام کل دهاتای اطرافو سور بدم. ننه سوق زده از اتاق بیرون زد. اما من فقط نگاهم پی چشمای خان و بیبی بود. چشمایی که تو عمقشون میخوندم سالهاست منتظر اینجور روزی بودن. واسه همینم این حال روزشون بود. بعد از اینکه کلی ذوق و شوق کردن و تبریک گفتن بالاخره راضی شدن از اتاقمون برن. حالا دیگه من مونده بودم و احمدی که خبر پدر شدنشو به شلوغ‌ترین حالت ممکن شنیده بود. وقتی نگاه بهت زدشو به هم دوخت خجالت کشیدم و سرمو انداختم زیر. همونجور که گوشه شالمو با انگشتام به بازی گرفته بودم تمام حواسم پی رفتار احمد بود. بعد از چند دقیقه انگار تازه از شوک در اومده باشه با صدایی که حس می‌کردم تهش بغض داره گفت باورم نمیشه. از بغضش منم بغضم گرفت که همونجور نشسته خودشو سمتم کشون. دیارا با تو هم. نگام کن. لحن صداش یه جوری بود که نتونستم نگاش نکنم. سیاهی چشماشو حالی از اشک پوشونده بود. چقدر زود با آرزوم رسیدم. باورم نمیشه. متوجه منظورش نشدم. واسه همین گیج و گنگ نگاش کردم که گفت یه دختر درست شبیه خودت. اینو گفت و منو کشون توی بغلش و سرم آروم گذاشت رو سینش. از ذوق حرفش قطره اشکی چکید روی گونم. ولی فقط خدا میدونست که چقدر خواسته یه دل من
مخالف خواسته دل احمد بود. من دلم یه پسر میخواست درست شبیه خودش، نه دختری شبیه خودم. اما خب اینا فقط خواسته دل من و اون بود. باید میدیدیم خدا چی برامون مقدر کرده بود. ظهر نشده خبر آبستن شدن عروس خانزاده، امارت که هیچ، کل ده رو پر کرده بود. مهری و محجبین عین پروانه دورم میچرخیدن و نمیذاشتن دست به سیاه و سفید بزنم. همه ی اهالی امارت هم واسه تبریک سر به اتاقمون زده بودن، حتی همه گلبس. ولی خبری از گلنسا نبود. گلنسایی که حالا میدونستم نفرتش از من به خاطر چیه و سعی میکردم به روی خودم نیارم و زیادم پرش نرم. به دستور خان قرار بود آخر هفته توی امارت جشن به پا بشه و بیبی و ننه حسابی در تکاپوی سروسات جشن بودن. دوباره حضور بلقیس خاتون و بخشه پارچه هاش و لباسای نو. دوباره ذوق و شوق یه جشن توی امارت، اما با این تفاوت که این دفعه ته دلم قرص بود. قرص بود به بچه‌ای که نمیذاش احساس تنهایی و غربت کنم. قرص بود به بچه‌ای که قرار بود بشه ضامن این زندگی و خوشبختیم. انگار این بچه یه هدیه از طرف خدا بود تا به هم بفهمونه تنها نیستم و خودش هوامو داره. محجبین اما شاکی بود. میگفت بچه هنوز نیومده، تو اینقدر ازم دور شدی و همش شپیدی تو اتاقت. وای به وقتی که دنیا بیاد. حقم داشت. آخه ساعتی نبود که یه گوشه باهاش خلوت کنم و حرفای دلمو بهش نزنم. از همه خوشحال‌تر اما تیمور خان بود که سر از پا نمیشناخت و به زور رو پاهاش بند بود. جشنی هم که تدارک دیده بود کم از جشن عروسیمون نداشت. توی رخت خوابم دراز کشیده بودم و به رخت محلی که به دستور بیبی با پارچه آبی و سفید با دوخته شده بود نگاه می‌کردم. با اینکه دل من پیش اون پارچه زرد و طلایی بود، اما رو حرف بیبی حرف نیورده بودم و گذاشته بودم اون واسم انتخاب کنه. اون روز اما از صبح حالم خوش نبود. سرگیجه‌مونمو بریده بود و هر وقت سر پا وای میستادم انگار یکی چنگ مینداخت تو دلم و میخواست همه محتویات معده‌مو بکشه بیرون. ننه آفتاب وقتی این حالمو دید گفت من که میگم بچه دختره، اما بیبی نصرت میگه خواب دیده بچه پسره. خلاصه که اون روز جشن بود و احمد سر زمین نرفته بود تا بیشتر بتونه کنار من باشه. اون روزا کارم شده بود کنج اتاق نشستن و از پنجره به هول و ولی خدمتکارا نگاه کردن. نگاهم به صندوقای میوه‌ای بود که دور حوض چیده شده بودن و انتظار چند تا دست واسه شسته شدن رو میکشیدن. اگه از ترس بیبی نبود همین الان آستینامو بالا میزدم و میرفتم سر وقتشون. آخه پوسیده بودم تو این یه هفته از بس توی اون اتاق فقط خورده بودم و خوابیده بودم. غلام پسر ننه آفتاب گوشه ی حیاط عمارت 10-12 تایی گوسفندو که از طویله بیرون کشیده بود بسته بود تا با قربونی کردنشون هم نصر تیمور خانو ادا کنه، هم گوشت غذای نهار رو آماده کنه. احمد واسم تعریف میکرد که پدرش تیمور خان 2-3 سال پیش وقتی میبینه احمد به هیچ صراطی مستقیم نیست و حاضر به ازدواج نیست، نذر میکنه اگه زنده بمونه و پدر شدنش رو ببینه 10 تا گوسفند قربونی کنه و بین فقرا پخش کنه. رو برگردوندم و پشت پنجره نشستم تا جون دادن اون تفلکی‌ها رو نبینم. بوی شیرینی محلی دستپخت ننه آفتاب کل عمارت رو برداشته بود. دلم ضعف میرفت از بوی خوبش و دیگه طاقت موندن نداشتم. با خودم گفتم فایده نداره، پاشم برم مطبخ تا یه ناخنکی بهشون بزنم. اما به محض اینکه نیت کردم از جام بلند شم، تقی به در اتاق خورد و گلسا تو آستانه در ظاهر شد. یه بشقاب دستش بود. روبروم گرفت و گفت بیا اینا رو واسه تو آوردم. ببخشید که این چند روز نرسیدم بیام دیدنت. آخه حالم خوش نبود. با تعجب به بشقاب شیرینی توی دستش نگاه کردم و صدای ننه توی گوشم زنگ خورد. دختر، تا بار تو زمین نذاشتی از گلنسا خاتون فاصله بگیر. مبادا چیزی از دستش بگیری و بخوری یا اون الان عین شیر زخم خورده است. هر کاری ازش برمیاد. لبامو که از وحشت خشک شده بود با زبونم تر کردم و با صدایی که از ته چاه میومد لب زدم دست درد نکنه. گلنسا جلوی چشمای متعجبم روبروم نشست و بشقاب شیرینی رو طرفم گرفت. بگیر بخور دیگه. حتما تا الان بوشو شنفتی، یه وقت دلت نخواد. درسته اصلا به اون صورت مظلومش نمی اومد که اهل این کارا باشه، ولی ترجیح دادم به حرف ننه گوش بدم. واسه همین گفتم دست درد نکنه. من یکم از صبح تا حالم خوش نیست. حتی از بوی این شیرینی‌ها هم دل و رودم به هم میپیچه. ازت ممنونم، اما بعداً میخورم. انگار که بهش برخورده باشه
روشو ازم گرفت و از پنجره بیرون رو نگاه کرد. یادش بخیر. وقتی منم شکم اولم آبستن شدم، تیمور خان یه جشن بزرگ تدارک دید واسم. اما این جماعت تا وقتی تو رو میخوان که بچه دختر نباشه. دلم واسه صدای گرفتش و لحن غمگینش سوخت. اما نتونستم واسه دلداریش چیزی بگم. یعنی چیزی واسه گفتن نداشتم. سکوتم رو که دید ادامه داد. وقتی واسه بار دوم دختر زاییدم، از چشم همه افتادم. بمیرم واسه دخترم حوریه که هیچ جشنی براش نگرفتن. جمالم بعد از اون فاصله گرفت و رفت سراغ نجسی خوردن و خودشو از چشم خان انداخت. اولین بار بود که گلنسا اینقدر با هم حرف میزد. همیشه در حد سلام علیک خالی بود. همون جور که اشکاشو با دست پاک میکرد، یه دونه شیرینی سمتم گرفت و گفت: ببخشید ناراحتت کردم. بگیر دهنتو شیرین کن. وقتی چشمای گریونش سعی میکرد لبخند بزنه و یه دونه شیرینی گرفته بود طرفم، دیگه دلم نیومد ناراحتش کنم. با اینکه همچنان یه حسی ته قلبم میگفت بهش اعتماد نکن، اما نتونستم دستشو پس بزنم و با دو دلی شیرینی رو از دستش گرفتم که باعث شد لبخندش پررنگ‌تر بشه. امیدوارم تو مثل من همچین روزایی رو تجربه نکنی. وقتی با دست لرزونم خواستم شیرینی رو توی دهنم بذارم، یهو در اتاق بدون اجازه باز شد که باعث شد رنگ از صورت گلنسا بپره. خدا منو ببخشه. نمیخوام گناهشو بشورم. ولی وقتی اونجوری وحشت زده به احمد نگاه کرد، شکم به یقین تبدیل شد و پی بردم کاسه زیر نیم کاسشه. گلنسا بعد از یه تبریک سرسری از اتاقمون رفت بیرون و من موندم و شیرینی توی دستم و احمدی که با تعجب نگاه میکرد. چیزی شده؟ چرا دستات میلرزه عزیزم؟ گلنسا ناراحتت کرده؟ همون جور که حرف میزد اومد و کنارم نشست. دلم نمیخواست با حرفای خاله زنکی و بیخود ذهنشو مشغول کنم. واسه همین لبخندی زورکی روی لبام نشوندم. نه عزیزم، چیزی نشده. اومده بود فقط بهم تبریک بگه. وقتی خیالش راحت شد، یه دونه شیرینی برداشت و بهم اشاره کرد. چرا نمیخوریش؟ چه بویی رو انداخته ننه آفتاب. فرصت روی دستش که سمت دهنش میرفت زدم و با صدای بلند داد زدم: نه. شوکه نگاه میکرد و من هول شده بودم و نمیدونستم چی باید جوابشو بدم. واسه همین خجالت زده لبخند زدم. آخه اینا ریخت زمین کثیف شده. بذار برم واسه تمیزشو بیارم. اینو گفتم و دیگه منتظر نموندم عکس العملشو ببینم. تندی بشقابو برداشتم و از اتاق بیرون زدم. اما ننه تفلک وقتی منو با اون رنگ و روی پریده توی مطبخ دید، چنگی بلا پیش زد. خدا منو مرگ بده. چرا رنگت پریده دختر؟ دادم زینب یه ظرف شیرینی برات بیاره. نگاهش که با بشقاب شیرینی توی دستام افتاد، اخماشو کشید تو هم. پس چرا لب نزدی بهشون؟ آخه زینب نیورد واسم ننه. گلنسا خاتون آورد. ننه با دستش ضربه‌ای روی پاش زد. ای خدا بگم چی کارت کنه دختر. یا امام غریب، خودت مواظب این طفل محسوم باش. لب که نزدی بهشون. ترسیده سرمو تون تکون دادم. ننه ناراحت اخماشو تو هم کشید. باید این زن رو سر جاش بنشونم. وگرنه خدا میدونه چه کارا که از دستش بر نمیاد. دست ننه رو گرفتم و گفتم: ننه، نمیخوام دلخوری پیش بیاد. تو رو خدا بی خیالش شو. امروز جشنه، اوقات تلخی میشه. نترس دختر جون. اونقدری عقل تو کلم هست که امروزو به کام همه تلخ نکنم. ولی صبر کن، چنان رسواش میکنم که دیگه از این غلطا نکنه. بیا اینو بگیر، بذار دهنت، رنگ به رود نمونده. شیرینی رو از دستش گرفتم و توی دهنم گذاشتم. ولی اشتهام از ترس کور شده بود. باورم نمیشد یه آدم اونقدر قلبش از سنگ شده باشه که بتونه همچین بلایی سر بچه بیگناه بیاره. بعد از خوردن شیرینی برگشتم به اتاقم. اون روز بعد از اون اتفاق حسابی تو هم رفته بودم. نزدیک اومدن مهمونا که شد، لباس جدیدم و تنم کردم و رفتم روی ایوون کنار بیبی و هر دو محو تماشای سروستات مهمونی بودیم. دخترها کل حیاط و فرش پهن کرده بودن واسه اهالی ده که قرار بود امروز و نهار مهمون عمارت خان باشن. آخه مهمون خونه به قدر همه جا نداشت و قرار بود فقط بزرگون و ریش سفیدای دهاتای اطراف اونجا بیان. احمد همراه علی توی حیاط تاب می‌خورد و کارا رو سر و سامون میداد و هر از گاهی هم نگاهی به من مینداخت و چشمکی حوالم میکرد. هیچ وقت فکر نمی‌کردم عمرم قد بده و این روزا رو به چشم ببینم. نگاهی به بیبی انداختم که بند اجزای صورتش از شادی میخندید و برق میزد. نم اشکی که نشسته بود تو چشمای سرمه کشیدش رو با دست گرفت. دستم و دور کمرش حلقه کردم و سرم روی شونش گذاشتم که زمزمه کرد: عروس، تو منو به آرزوهام رسوندی.
زبونم عاجز بود. نمیتونستم کلمه‌ای حرف بزنم. یه جایی از زندگیم وایساده بودم که تمام آرزوهام تو مشتم بود. ولی غافل از این که این روزگار بیرم چه بازیای بدی واسم زیر سر گذاشته بود. بعد از اذان ظهر بود که کم کم عمارت پر شد از مهمون. پیر و جوان، کوچیک و بزرگ، همه اومده بودن. خان و بیبی هم روی ایوون ایستاده بودن و از دور با خوشرویی به همه خوش آمد میگفتن. دخترها سینیای شیرینی توی دستشون و میون جمعیت تاب میدادن. بوی خورش قیمه کل عمارت رو برداشته بود و حتی منی که این روزا شدیداً بی‌حال و بی‌اشتها بودم رو هم به اشتها آورده بود. وقتی مراسم خوش آمدگویی تموم شد، مهمونا سر سفره‌هایی که وسط حیاط پهن شده بود نشستن. منم روی ایوون نشسته بودم و با جمعیتی که با ذوق و شوق غذا می‌خوردن نگاه می‌کردم. تیمور خان واسه مردمش ولی نعمت خوبی بود. یادم اون روز از صبح دیگه گلنسا رو ندیده بودم. نمیدونم ننه باهاش چیکار کرده بود که حتی پا توی جشنم نذاشت. مهجبین در حالی که یه سینی بزرگ توی دستاش بود سمتم اومد و گذاشتش روی تخت. به به، ببین چه کرده آفتاب خانم. بیا بخور زن داداش. بیا که قول میدم انگشتتم باهاش قورت بدی. مهریم با یه پاش پر از دوغ به جمعمون اضافه شد. خدا رو شکر همه چیز خوبه. کم و کسری هم نیست. لبخندی بهش زدم و ازش تشکر کردم که نگاهش رو میون جمعیت تاب داد. پس گلنسا خاتون کجاست؟ اصلا ندیدمش. حتی با شنیدن اسمش هم اضطراب به جونم میافتاد. مهجبین بی خیال اما شونه‌ای بالا انداخت. نمیدونم. از صبح ندیدمش. این بشر هر وقت دست گلاب میده عین موش میچپه تو اتاقش. حالا هم فقط خدا میدونه چی کار کرده که جرئت نداره بیرون بیاد و جلوی جمع آفتابی بشه. ای بابا، مهجبین، اینجوری نگو. اون بیچاره هم گناه داره. دست خودش نیست که. تو که میدونی به خاطر دخترزا بودنش. با نگاه عصبی مهجبین مهری ادامه حرفش رو نزد. خواهشاً تو یکی دیگه پشت اون رو نگیر مهری. که اگه دیارا نبود تو الان به خاطر حرفای اون زن احمد شده بودی. مهری ناراحت لب ورچید و سرش رو به غذاش گرم کرد. فضولیم گل کرده بود. واسه همین رو به مهجبین که تون تون قاشق پر می‌کرد و می‌ذاشت دهنش گفتم چه ربطی به گلنسا داره؟ مهجبین با همون دهن پر شروع کرد به صحبت کردن. چون وقتی به گوش خانم رسید که مهری و علی خاطر همو میخوان، اینقدر تو گوش خانم جون و عمه خون تا بهشون بفهمونه مهری نافریده احمده و هرگز نمیتونه زن علی بشه. از تعجب جفت ابروهام پرید هوا و پشپشوار گفتم مگه مهری و علی خاطر همو میخوان؟ لبخند خجلی که نشست روی لبای مهری مهر تاییدی بود به حرفای مهجبین. سوق زده گفتم خب آخه چرا همچین کاری کرد؟ چه فرقی براش میکنه مهری زن کدوم یکی بشه؟ مهجبین ضربه آرومی تو سرم زد. زن داداش، تو چرا اینقدر ساده ای؟ خب معلومه که فرق میکنه. این عجوزه از شدت حسادت خوش نداره دو نفر عاشق با هم ازدواج کنن. چون خودش به زور زن داداش جمالم شده، عقده‌هاشو سر بقیه خالی میکنه. یکی نیست بگه چشمت کور، اون موقع که فکر میکردی جمال میشه خانه روستا و با سر پریدی تو دیگه حلیم، فکر اینجاشو میکردی. از لحن حرفای مهجبین و حرص توی صداش خندم گرفته بود. اهالی ده بعد از خوردن نهار با گرفتن بسته هایی که بیبی نصرت و ننه واسه‌شون آماده کرده بودن با چهره‌های خندون و راضی از عمارت رفتن. بزرگون ده‌های اطرافم هر کدوم واسه تیمور خان کلی چش روشنی عتیقه و قیمتی آورده بودن. گاهی به این فکر می‌کردم که اگه بچه‌م پسر نشه چی میشه؟ یعنی عکس العمل تیمور خان چیه؟ درسته من پشتم به احمد قرص بود. ولی وقتی نگاهم به صورت خان میافتاد ته دلم میلرزید. و وقتی یکی از بزرگون موقع خداحافظی از خان ازش قول گرفت که حتما واسه جشن ختم سرور نوش دعوتش کنه، اضطرابم 100 برابر شد. غروب بود که دیگه عمارت خالی از جمعیت شده بود و فقط فامیل درجه 1 مونده بودن. نگاه‌های خیره پسر جوونی که همش دور و برم تاب می‌خوردم و معذبم می‌کرد. چهرش واسم آشنا بود. ولی آخه من که آشنایی توی این ده نداشتم. لب ایوون نشسته بودم و فکرم سخت درگیر اون پسر جوون موبور بود که سایه یه نفر رو بروم افتاد. سرمو بلند کردم و نگاش کردم. خودش بود. سلام دیارا خانم. نگاهش اونقدر هیز و رک بود که عرق سرد رو تیره کمرم نشست. دلم نمیخواست باهاش هم کلام بشم. ولی اینطور که بالا سرم ایستاده بود چاره‌ای نداشتم. حتما از فامیلای نزدیک بود که تا الان توی عمارت مونده بود. جواب سلامشو با تکون دادن سرم دادم. از اسمال آقا چه خبر؟ با شنیدن اسم اسمال از دهن مرد جوونی که چهرش واسم آشنا بود، انگار یه چیزی پس گردنمو گرفت و پرتم کرد توی کاباره. خودش بود. همون پسری که همراه احمد اومده بود کاباره.
احمد گفته بود چی کارشه. وای، گمونم گفته بود پسرموشه. خدایا، پس اون میدونه من چی کاره بودم. این چه مصیبتی بود که به سرم آوار شد. حالا باید چی کار میکردم؟ با ترس پلکامو روی هم فشار دادم و از سر جام بلند شدم. گلوم خل شده بود و زبونم تو دهنم نمیچرخید و دلم نمیخواست چشمامو باز کنم و ریختشو ببینم. ولی صدای گرم و دلنشین احمد که به گوشم خورد، یه آرامش به جونم تسریع شد. دیارا جان، بیا بریم تو، هوا سوز داره عزیزم. احمد در حالی که چشمای برزخیشو دوخته بود تو چشمای اون مرد جوون، دستمو میونه دستای گرم و مردونش فشرد و کشوندم سمت اتاق. قلب من اما تون تون مثل گنجشکی که به قفس میکوبه به دیواره سینم میکوبید. مطمئن بودم این مرد نمیذاره یه آب خوش از گلوم پایین بره. احمد در اتاقو با حرص به هم کوبید و روبروم وایساد. قفسه سینه ستبرش از حرص بالا و پایین میشد و سفیدی چشماش سرخ سرخ شده بود. چی بهت میگفت اون مرتیکه؟ تمام حواسم به یه سیبک گلوش بود که قلمبه شده بود و هر از گاهی بالا پایین میشد. با تو هم دیارا. چی بهت میگفت اون بیشرف؟ با دادی که واسه اولین بار بود سرم میکشید تکونی خوردم و وحشت زده نگاش کردم. نمیدونم چرا اون لحظه ترسیدم راستشو بهش بگم. شاید به خاطر ترس از خشمی بود که تو چشماش میدیدم، یا شایدم به خاطر اینکه دلم نمیخواست شیرینی جشن اون روز به کامش تلخ بشه. هر چی که بود باعث شد ازش مخفی کنم حرف اون مرد و دروغ بذارم کف دستش. هیچی عزیزم، فقط سلام کرد که تو رسیدی. عصبی دستشو تو موهای مشکی پرپشتش کشید. یعنی تو نشناختیش؟ لبای خشکم و با زبونم به زور تر کردم. خیلی آشنا بود واسم، ولی نه. ای کاش هیچ وقت بهش دروغ نمیگفتم. اگه اون موقع ها عقل الانمو داشتم همه چیزو بهش میگفتم. حتی حرفی که بیبی نصرت رو ذهن‌آبندون بهم زد. حتی حرفایی که پشت در اتاق بیبی از دهن گلنسا شنیدم. همه رو بهش میگفتم تا شاید کاری میکرد و دست سرنوشت و قبل از اون که دیر بشه میخوند. اما اونقدر بچه و خام بودم که فکر میکردم با مخفی کاری میتونم آرامشمون رو حفظ کنم. احمد که یکم از عصبانیتش کم شد، نفس عمیقی کشید و من آروم تو بغلش کشید. ببخش قربونت برم. ببخش که سرت داد زدم. وقتی دیدم داره باهات حرف میزنه عصبی شدم. خون جلو چشمامو گرفت. اون بیشرف برادر گلنسا خاتونه. همونی که با هم اومده بود کاباره. همونی که تا امروز به 1000 ضرب و زور دهنشو بستم. اینا رو در حالی میگفت که آروم آروم موهامو نوازش میکرد و ریز ریز بوسه میذاشت رو سرم. مظلوم سرمو از روی سینش بلند کردم و نگاش کردم. منو میشناسه احمد؟ با حرص چشماشو بست و محکم‌تر بغلم کرد. تو به اونش فکر نکن دلبرم. من دهنشو با پول بستم. نمیخواد بترسی. ای کاش بهش میگفتم که ترسیدم. کاش گفته بودم نتونستی دهنشو ببندی و من چیا ازش شنیدم. روز جشن با همه خوبی‌ها و بدیاش گذشت. اون روز به پیشنهاد ننه آفتاب روی ایوون سفره پهن کردیم تا تو هوای آزاد بشینیم و صبحونه بخوریم. اواخر مهر ماه بود و هوا سوز داشت. پتو رو محکم دور خودم پیچیدم و خودم رو با آتیش روی منقل نزدیک کردم. مردا بعد از خوردن ناشتایی رفته بودن سر زمین و حالا فقط ما زنای عمارت توی ایوون نشسته بودیم. نگاهم به بخاری بود که از استکان چای توی دستای گلنسا بیرون می اومد. بالاخره از اتاقش بیرون اومده بود، ولی معلوم بود اونقدر گریه کرده که چشماش از هم باز نمیشه. انگشتشو دور لبه استکان میکشید و توی فکر بود. عروس، دیروز توی جشن ندیدمت. نمیگی مردم پشتت حرف در میارن؟ یه تو که پا میومدی خودی نشون میدادی. گلنسا بدون اینکه سرشو بلند کنه جواب بیبی رو داد. ببخشید خانم بزرگ، کمی دل درد داشتم و ناخوش احوال بودم. معجب این پوزخند صداداری زد که باعث شد بیبی چشخوره‌ای نثارش کنه. ننه آفتاب بشقاب پر از شیرینی که کنار پاش روی زمین گذاشته بود و برداشت و دونه دونه شیرینیاشو پرت کرد جلوی مرغ و خروسای کنج حیاط و همونطور که نگاهش به حیاط بود بدون اینکه کسی رو مخاطب قرار بده گفت: این شیرینی‌ها از دیروز تو اتاق احمد خان پشت پنجره جلوی آفتاب موندن. بیات شدن. بدم این زبون بسته ها بخورن، بلکه کمی دعامون کنن. و همین یه جمله کافی بود واسه بلند شدن نگاه گلنسا از روی استکان و دوخته شدنش به دستای ننه. باورم نمیشد یه پیرزن توی اون سن و سال اونقدر هوش و ذکاوت داشته باشه که بتونه اینجوری یه نفر رو گیر بندازه. با دهن باز به مرغای بیگناهی نگاه میکردم که به شیرینیا نوک میزدن. صورت گلنسا اما هر دقیقه رنگ پریده تر از قبل میشد و چشم از بشقاب توی دستای ننه که حالا خالی شده بود بر نمی داشت. تو دل من اما غوغا و آشوبی به پا بود. شاید عجیب باشه،
ولی خدا خدا می‌کردم بلایی سرشون نیاد. نیم ساعتی که گذشت انگار ننه از مسموم بودن شیرینیا ناامید شد و چشم از حیاط برداشت و با نگاهی معذب چشم دوخت به منم نگاهی به گلنسا انداختم. گلنسایی که هنوزم با چشمای از حدقه در اومده به مرغ و خروسا نگاه میکرد که یهو بیبی گفت پاشو مهجبی، پاشو بگو بیان این سفره رو جمع کنم ببرن مطبخ که 1000 تا کار سرمون ریخته. پاییز از راه رسیده و ما هنوز خونه تکونی نکردیم. پاشو مادر. نگاهمو سر دادم روی صورت بیبی که این حرفا رو زده بود و با کمک مهجبین و خدمه سینی به دست راهی مطبخ شدیم. تو این مدتی که تو خونه تیمور خان بودم متوجه شده بودم برخلاف اون چه در مورد خان و خانزاده ها شنیدم که دست به سیاه و سفید نمیزنن، اونجا از این خبرها نبود. درسته که بیبی دوست نداشت مدام تو مطبخ باشیم، اما از این که به خدمه کمک کنیم و تو امورات عمارت مشارکتی داشته باشیم و از نظرش هیچ مشکلی نداشت. مطبخ درست اون طرف حیاط عمارت از کنار مرغ و خروسا که رد می شدم تو دلم به خودم لعنتی فرستادم که گناه گلنسای بیچاره رو اینطور الکی شسته بودم. با خودم گفتم اگه این شیرینیا چیزیشون بود که این مرغ و خروسا اینطور نمیخوردن و راحت بچرخن. وارد مطبخ که شدم داشتم سینی استکانای چای رو به دست زهرا خانم میدادم که یهو صدای جیغ جیغ مهری باعث شد بند دلم پاره بشه. با ترس به سمت صدا دویدم و با دیدن مهری در حالی که دستش روی دهنش بود و به زمین نگاه میکرد قلبم به تپش افتاد. به مرغی که جلوی پاش افتاده بود و داشت جون میکن نگاه کردم و اشکام بی اختیار دونه دونه راهی صورتم شد. شاید اگه ننه نبود این بلا سر من و بچه‌ای توی شکمم میومد. دستم رو روی شکمم گذاشتم و با ترس از کنار لاشه مرغی که حالا دیگه کامل جون داده بود فاصله گرفتم. ننه با قدمای تند نزدیکمون اومد و چنگی به صورتش زد. ای خدا منو مرگ بده. چه شده؟ صدای بلند بیبی از روی ایوون میومد. حتما یا آتاشقالی چیزی خورده. ننه نگاه نگرانش رو از بیبی گرفت و به بقیه مرغ و خروسا انداخت. نگاهش رو دنبال کردم و در کمال تعجب دیدم هر کدوم از مرغ و خروسا یه گوشه افتاده بودن. بعضیا در حال جون دادن و بعضیا انگار که سالها بود مرده بودن. صحنه خوبی نبود، مخصوصا واسه من که از عمق ماجرا خبر داشتم. حالم اما هر لحظه بدتر میشد. انگار یکی دست انداخته بود و کل محتویات معده‌مو میخواست بیرون بکشه. با عجله خودمو به مستراح کنج حیاط رسوندم. مهجبین بدو دنبالم اومده بود و پشت در مستراح ایستاده بود و یه بند صدام میکرد. وقتی کمی حالم بهتر شد در رو باز کردم و بیرون اومدم. دست انداخت دور کمرم و با نگرانی نگام کرد. حالا همه وسط حیاط عمارت جمع شده بودن و به اون همه مرغ و خروس نگاه میکردن. به اون 10-12 تا مرغ و خروسی نگاه میکردن که آش و لاش افتاده بودن یه گوشه. یعنی چی آخه؟ یهو چشون شد همگی. ننه آفتاب با نگرانی لب زد. والا خانم جان چی بگم؟ جز اون شیرینی محلیا که دادم دیروز زینب ببره واسه دیارا خاتون چیزی نخورده بودن. اگه واسه غذای دیشبشون بود که همون دیشب باید تلف می شدن. یا حداقل صبح زود. نه حالا. نگاه عصبی بیبی رفت روی صورت زینبی که یه گوشه کس کرده بود و از ترس خودش می لرزید. زینب با ترس لب زد. خانم بزرگ، ننمون بشقابو داد ببرم. ولی میونه را گلنسا خاتون از دستم گرفتش و گفت خودش میبره. با این حرف زینب نگاه همه سمت ایوونی رفت که تا چند دقیقه پیش گلنسا روش ایستاده بود و حالا هیچ اثری ازش نبود. صورت بیبی لحظه به لحظه عصبی‌تر میشد. چند دقیقه‌ای همونجور مات و مبهوت وسط حیاط ایستاده بود و به لاشه‌هایی که گوشه به گوشه عمارت افتاده بودن نگاه میکرد. انگار باورش نمیشد که عروس بزرگش قصد جون تازه عروسش رو کرده باشه. بیبی بی توجه به حرفای ننه همونجور که با قدمای تند سمت عمارت میدوید فریاد زد. خدا لعنتت کنه دختر، زندت نمیذارم. با ترس لبه ی حوض نشستم و دستم روی گوشام گذاشتم. به دقیقه نکشید که بیبی همونجور که گیس گلنسا اسیر چنگش بود کشون آوردش وسط حیاط. شال از سر گلنسا افتاده بود و موهاش پریشون شده بود. مهجبین که تا اون لحظه کنارم وایساده بود دستشو از روشونم برداشت و عصبی هجوم برد سمت گلنسا. صدای داد و هوارشون کل عمارت رو برداشته بود. عمه و مهری با دهن باز به کتک خوردنش نگاه میکردن. ننه و زینب دخترش و عروسش با فاصله بیشتری از زمون ایستاده بودن و هیچ تلاشی هم واسه نجاتش نمیکردن. دلم واسه دخترای گلنسا کباب بود که به دیوار حیاط چسبیده بودن و همو بغل کرده بودن و زار زار گریه میکردن. اون بچه‌ها حقشون این نبود که مادرشون
اینجور جلوی روشون کوچیک و حقیر بشه. اصلا دلم نمیخواست جلوی چشم بچه‌هاش این اتفاق واسش بیفته. کاشونی توی پاهام بود تا کمکش میکردم. اما چرا باید کمکش میکردم؟ اون زن قصد جون من و بچه‌مو کرده بود بدون اینکه حتی یه ذره دلش بسوزه. نمیدونم چقدر گذشت که بیبی خسته و خیس از عرق با سر و وضع داغون از کتک زدن گلنسا دست کشید. تن بیجون گلنسا وسط حیاط عمارت افتاده بود و هیچ تکونی نمیخورد. یه آن ترسیدم نکنه کشته باشنش. و وقتی دختراش با گریه دویدن و کنارش نشستن، دروغ چرا؟ اشکام سرازیر شد. اون بچه‌ها گناهی نداشتن. حتی خود گلنسا هم گناهی نداشت. تمام گناه‌ها گردن این جماعتی بود که با پسر دوست بودنشون این بلا رو سر قلب یه زن آورده بودن. بیبی دستور داد ببرنش توی اتاقش و خودش اومد کنارم و با صدایی گرفته‌ای بهم گفت: عروس، میدونم ترسیدی. میدونم حق با توئه. ولی من خودم ادبش کردم. نذار این اتفاق به گوش مردا برسه که خون به پا میشه. تو مردای این ایلو نمیشناسی. واسه کوچکترین چیز رگ غیرتشون باد میکنه. این که دیگه بغض نذاش حرفشو ادامه بده. واسه همین من همونجا بهش قول دادم نذارم احمد از ماجرا بویی ببره. که ای کاش بهش گفته بودم. کاش میذاشتم بفهمه گلنسا چه نفرتی از من به دلش داره. بعد از اون روز جو عمارت سنگین شده بود. رفتار هیچ کسی با گلنسا و دختراش خوب نبود. بدترین قسمت ماجرا همونجا بود که حتی جمال یک کلمه نپرسید چه بلایی سر زنم اومده و چرا سر و ریختش اینطوری شده. بعد از اون اتفاق اما حس می‌کردم نفرت گلنسا نسبت به من بیشتر و بیشتر شده بود. جوری که حتی جرئت نمی‌کردم از کنارش رد بشم یا تنها باهاش توی اتاق باشم. نگاهش پر از خشم بود، پر از نفرت و حس انتقام. طوری که وقتی نگاهش به نگاهم گره می‌خورد 4 ستون بدنم می‌لرزید. به دستور بیبی، مهجبین و مهری عین سایه همه جا دنبالم می اومدن که مبادا اون زن منو تنها جای گیر بیاره. اواخر مهر ماه بود که بیبی دستور داد کل اتاقای عمارت رو بریزیم بیرون و خونه تکونی رو شروع کنیم. اما ننه آفتاب نمیذاش من دست به سیاه و سفید بزنم. نشسته بودم گوشه اتاق و به دخترها نگاه میکردم که وسایل اتاقم رو ریخته بودم وسط و دونه دونه دستمال میکشیدن. اما اون روز از صبح گلنسا حال و هواش یه جور دیگه ای بود. همش لبخند به لب داشت و جوری خوشحال بود که انگار نه انگار اون بلاها سرش اومده. اگه بخوام راستشو بگم از حال خوبش اضطراب گرفته بودم و دلشوره عجیبی به جونم افتاده بود. همش دمپر بیبی میپلکید و دم گوشش حرف میزد. همون جوری که به گردگیری کردن دختر رو نگاه میکردم تمام هوش و حواسم پی رفتار گلنسا بود. فقط خدا میدونه چه نقشه هایی برام کشیده بود که دوباره اینطور سر پا شده بود و لبخند به لب داشت. دمدمای ظهر بود که مهری خسته دست از کار کشید. اوف، خوبه این همه کمکی داریم و اینطور به سرمون اومده. این تابستونی اینقدر در و پنجره ها باز بوده، همه جا رو گرد و خاک گرفته، از کت و کول افتادیم. من نمیدونم اگه خونه تکونی نشه دنیا به آخر میرسه که بیبی اینقدر اصرار داره. مهجبین دستاشو از دو طرف باز کرد و کش داد. آره، خدایی منم خسته شدم. پاشید بریم پی ناهار که مردیم از گشنگی. پشت سرشون راهی مطبخ شدم. ننه دست تنها داشت بساط ناهار رو آماده میکرد. کنارش رفتم و دیس پلو رو تو دستم گرفتم. ننه، پس بقیه کجا؟ هیچکی نمیتونست بیاد کمکت؟ لبخندی به روم زد که باعث شد چروکای گوشه چشمش بیشتر بشه. دورت بگردم ننه. دستت درد نکنه. اونا هم دستشون به خونه تکونی بنده. فکر کنم دیگه رسیده باشم به اتاق مهجبین خاتون. مهجبین شاکی پاشو زمین کوبید. ای بابا، من که بهشون گفتم بذارن خودم بیام واسه اتاقم. حالا همه دار و ندارم و میندازن تو گونی میره. بیا دختر، بیا اینو بگیر، کم غر بزن. الان مردا میرسن. کمک حال دیارا خاتون باش، بساط سفره رو ببرین مهمون خونه. فقط نذار چیز سنگین بلند کنه. دیس پلو به دست پشت سر مهری و مهجبین راهی مهمون خونه شدم. مهری سفره بزرگی وسط اتاق پهن کرد و مهجبین دونه دونه کاسه های ماست و سبدای سبزی رو وسطش گذاشت. هنوز دیس پلو توی دستام بود که صدای داد و هوار بیبی نصرت به گوشم رسید. هر ستاییمون با شنیدن صداش دست از کار کشیدیم. اولش فکر می‌کردم دوباره با گلنسا دعوا شده. ولی وقتی میونه داد و هوارش اسم خودم رو شنیدم، قلبم واسه لحظاتی از کار افتاد. طولی نکشید که بیبی با صورت برزخی تو چارچوب در مهمون خونه ظاهر شد. نگاهم که بهش افتاد روح از تنم رفت و دیس پلو از دستم ول شد روی زمین و هزار تیکه شد. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت
توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.